بسم الله الرحمن الرحیم. شما این دوستا به چینل بینا هورایزن. من فردوس ایوبی در خدمت شما دوستان گرامی قرار دارم و در این ویدیو ما شما میریم جای را پیدا میکنیم که استوریج اکانت گوگل خود چطور ما میتونیم که زیاد بسازیم. خب چرا ضرورت داریم؟ به خاطر که سایزی که از طرف گوگل به اکانت پروواید میشه 15 جی بی می باشه و او را ما میتونیم به گوگل درایو، به گوگل فوتوز و همچنان به جیمیل استفاده کنیم. اول در براوزر گوگل کروم خود ما شما ضرورت داریم که اکانت گوگل خود باید ساین این کنیم. بعد از اینکه ساین این کردیم بالای گوگل اپس کلیک کرده اینجا بالای اکانت ما شما کلیک میکنیم. دوستا اینجا ما تب های مختلف داریم. پیمنت اند سابسکریپشنز بالایش کلیک میکنیم و در این قسمت ما شما داریم به نام اکانت استوریج. شما در اکانت استوریج با درایو، با جیمیل و فوتوس میتونین استفاده کنین و ببینین که دیجا ما از 15 جی بی تا به حال 0 جی بی را استفاده کردیم. منیج استوریج کلیک میکنیم تا بیشتر درباره ازی ما شما معلومات داشته باشیم. ببینین در قسمت میگه که شما از 0 جی بی اقدر استفاده کردین. با گوگل درایو، با جیمیل و گوگل فوتوس از اینجا میتونین بالای کلیک کنین و دایرکت شما در اینجا میرین. به طور مثال اگر گوگل درایو کلیک کنم بر ما گوگل درایو باز میکنه و در اینجا ما استوریج گوگل درایو خود دیده میتونم. اما قسم با جیمیل میتونم و با گوگل فوتوس میتونم. و شما چطور میتونین که از گوگل اکانت استوریج استفاده کنین؟ در اینجا براتون میگه بکاپ یور دیوایس تون بکاپ کرده میتونین در اندروید یا آی او اس و همچنان شما میتونین که وارد کنین عکسایتان از فیسبوک. بالای زی کلیک کنین با فیسبوک میرین و با گوگل فوتوس شما را آورده میتونین و همچنان بالای گو تو کلاود اگر کلیک کنیم ما میتونیم که وارد کنیم عکسای خود از آی کلاود با گوگل فوتوس و همچنان ویدیوهای خود و choose the Google One plan that is right for you. شما گوگل One پلان هم میتونین بر فعلا current امی است که فری هست و اگر بخواین در گوگل One باید شما سابسکرایب کنین، پی کنین که بتونین سایز بیشتر بگیرین و بنفیتس که شما ببینین در خود گوگل One وقتی که سابسکرایب میکنین ببینین 2 تی بی استوریج براتون میده. امرای پریمیوم چی میایه؟ به نام ماجیک ادیتور ویت انلیمیتد سیوز میایه که شما را کمک میکنه تا شما فوتویتان ایدیت کنین و همچنان میتونین که فوتویتان کوالیتی بهتره بسازین با ایدیتر. و در قسمت هوم هم شما که وقت بیاین در ما شما میگه که استوریج 0 استفاده شده، بالای بکاپ شما کلیک کرده میتونین تا تمام مسائل بکاپ براتون در قسمت هلپ سنتر معلومات میده و همچنان کلین اپ اسپیس اگر اسپیس میخواین کلین اپ کنین پاکاری کنین بالای زی میتونین کلیک کنین. در قسمت استوریج گوگل درایو وقتی که ما شما بریم در اینجا استوریج ما شما را ببینین که چقدر است. 137 کی بی از 15 جی بی استفاده شده. به قسم دوستا ما گوگل وان اگر سابسکریپشن شما میخواین بای کنین با سایز بیشتر شما ضرورت دارین پس میتونین به قسم شما در نی بخش برین مراجعه کنین و گوگل وان ممبرشیپ بای کنین تا سایز بیشتر از گوگل شما دریافت کنین اگر ضرورت دارین. امیدوار هستیم دوستا این ویدیو براتون یک ویدیوی آموزنده بوده که در کجا شما ایره پیدا کنین و یادتان نره که چینل سابسکرایب کنین اگر تا به حال نکردین و ویدیو رو با دوستایتان شریک بسازین. تا ویدیوی بعدی خداوند یار و نگهدارتان.